Okay, Father in heaven, ای پدر ما که در آسمانی، we thank you that we can meet in peace to think about your word. ما ازت ممنونی که باز دوباره اینجا همدیگر ملاقات کردیم و میتونیم درک کلام تو رو داشته باشیم. Grant that nothing shall prevent us from seeing the truth in it, و چیزی نمیتونه ما رو از راه حقیقت باز نگه داره. and help us to grow closer to you. و به ما کمک کن تا به درگاه تو نزدیکتر بشیم. We ask this prayer in Jesus' name. این دعا رو میکنم در نام عیسی مسیح. Amen. آمین. Right, so this study is about Jesus Christ, of course. درسی که امروز داریم در مورد عیسی مسیحه. And Jesus is the central figure of Christianity. و عیسی مسیح مهمترین شخص مسیحیت هستش. And this is about who Jesus is and what he did. و درسی که امروز داریم در مورد اینه که عیسی مسیح کی بود و چه کارهایی انجام داد. So I'd like to start in the Acts of the Apostles با اعمال رسولان شروع میکنیم. and chapter 10. اعمال رسولان باب 10. صفحه‌ش هم 1429. First I explain the context, what happened when this is. اول قبل از اینکه شروع بکنه و به کدوم آیه براتون یه خورده توضیح میده تا بهتر درک کنیم. So what happens here is there is a Roman officer called Cornelius. تو باب 10 اعمال رسولان شما میتونید ببینید که یه افسر رومی هست به نام کورنلیوس. So he's in the Roman with the Roman soldiers in Caesarea. Caesarea. قیصر. میگه کورنلیوس یکی از همون افسران رومی بوده به نام تو قیصریه بوده. And he has been trying to find out the truth of the Hebrew Bible. و کورنلیوس تلاش زیادی کرد تا بدونه مثلا تو عهد قدیم چی نوشته و یه مرد خدا ترس بوده. So that's the Old Testament. Yes. Right. And he's had a dream where he's been told to send to the next town along. بعد کورنلیوس یه فرشته به خوابش میاد و یه خواب داشته. And there Peter the apostle has been staying. و تو خواب بهش فرشته میگه که تو به دنبال پتروس باش و اونم توی شهر دیگه ایه. So he sends for Peter and Peter comes to explain to him about Jesus of Nazareth. و کورنلیوس چند نفر فرستاد به سراغ پتروس پیدا کردن و پتروس اومد پیش کورنلیوس و در مورد عیسی مسیح براش توضیح داد. And if we look in Acts of the Apostles chapter 10 and from verses 37 to 41, اگر ما به اعمال رسولان باب 10 نگاه کنیم از آیه 37 تا 41، this is Peter's explanation. اینجا توضیحات پتروس میتونیم ببینیم. So perhaps we could read one verse. Have we all got Bibles? میگه شما انجیل دارین؟ انجیل؟ کسی که انجیل دارن میتونن Lend them a Bible. We have some for loan. دست در نکنه. از آیه 37 تا 41 دونه بخون. دست در نکنه. شما میدانید که این امر چگونه پس از تعمیدی که یحیی بدان موعظه میکرد در جلیل آغاز شد و در سرتاسر یهودیه رواج گرفت و چگونه خدا عیسی ناصری را با روح القدس و قدرت مسح کرد، به گونه‌ای که همه جا میگشت و کارهای نیکو میکرد و همه آنان را که زیر ستم ابلیس بودند شفا میداد. از آن رو که خدا با او بود. ما شاهدان همه اعمالی هستیم که او در سرزمین یهود و در اورشلیم انجام داد. آنها او را بر صلیب کشیده کشتند، اما خدا او را در روز سوم برخیزانید و ظاهر ساخت، اما نه بر همگان بلکه تنها بر شاهدانی که خود از پیش برگزیده بود، یعنی بر ما که پس از رستاخیز او از مردگان با او خوردیم و نوشیدیم. ممنون. So what we have here is a picture of Jesus. چیزی که ما اینجا داریم یه تصویر از عیسی مسیح هستش.
It starts off by pointing out that Cornelius already knows what Jesus did in Judea. و اینجا میتونید ببینید که کورنلیوس همون افسر رومی میدونست که تو یهودیه چه اتفاقی افتاده. That's because Cornelius was an officer in the Roman army. He would have information brought in from Roman soldiers all over Judea. و این به خاطر این بود که کورنلیوس خودش افسر رومی بود و سربازای زیر دستش داشت. به خاطر همین سربازا بهش آمار میدادن، بهش میگفتن چه اتفاقی اونجا افتاده. What I have here is a map اینجا یه نقشه of ما the داریم area, and the Romans controlled the bit in green. میگه رومیا اینجا این قسمت سبز رنگ کنترل میکردن، زیر نظرشون بود. The other bits were outside. This was outside the Roman Empire. این قسمتی که سبز رنگ نیست اینا خارج از کنترل امپراتوری روم بود. And Jesus starts off teaching in Galilee, which is up here. و عیسی مسیح از جلیل بشارت خودش و موعظه خودش رو شروع میکنه. And Cornelius didn't really know about that. That was outside Roman control. و Cornelius knows what happens in this bit, Yeah. but he doesn't know what happens up here. ولی کورنلیوس نمیدونست که اونجا چه اتفاقی افتاده، چون که اونجا زیر نظر ارتش رومی نبوده. But it's one of those little details that where you can see how the Bible fits in with what we know of the history of the time. ولی اطلاعاتی وجود داره که مثلا ما میتونیم به اینا پی ببریم که چه اتفاقی افتاده تو انجیل نوشته شده. So Peter tells Cornelius that Jesus starts off in Galilee. پتروس به کورنلیوس گفت که عیسی مسیح بشارتش از جلیل شروع میکنه که در آغاز کرد. And that he healed people who were sick and he did good to people. و بیماران شفا داد و معجزات زیادی انجام داد. And then later on he was put to death in Jerusalem. و بعد از اون هم به صلیب کشیده شد تو اورشلیم. And then Cornelius points out, well, we heard last week how Jesus rose from the dead. How God raised Jesus from the dead. We studied that last week. و اونجا بهش میگه که چجوری عیسی مسیح از مرگ بلند شده بعد از 3 روز. برای کورنلیوس گفت. And that he was seen by people, including Peter himself, who's speaking here. So he was seen when Jesus rose from the dead. He was seen by witnesses. It says, includes Peter. زمانی که عیسی مسیح اینجا پتروس به کورنلیوس گفت و ما شاهد بودیم بر تمام این قضایا، چون که زمانی که عیسی مسیح از مرگ بلند میشه شاهدان زیادی بودن که اون رو دیده بودنش. So he doesn't leave Cornelius without evidence. He gives him evidence. He says, you know what happened and I'm a witness. میگه به کورنلیوس گفت که تو خودت میدونی منم اونجا بودم، شاهد تمام این قضایا هستم، پس نمیشه این کارش کنیم. So let's go on now and look at a bit of the detail that the apostles have left us. میگه بذار یه خورده به اطلاعات بیشتر بهتون بدم تو همین نامه‌ها. So if we go to the Gospel of Matthew, ای به انجیل متی بریم. chapter 2 and verse 1. انجیل متی باب 2 آیه 1. And it tells us about where Jesus was born. انجیل به ما میگه که عیسی مسیح کجا به دنیا آمده. صفحه 1205. باب 2 آیه 1. خب کسی میخواد بخونه؟ چون عیسی در دوران هیرودیس پادشاه در بیت لحم یهودیه به دنیا آمد، آن چند موقع از مشرق زمین به اورشلیم آمدند. ممنون. Yeah. So Jesus was born in the reign of Herod the king. عیسی مسیح در زمان هیرودیس پادشاه به دنیا آمد. There is a whole family of people called Herod. و زمان هیرودیس پادشاه تنها هیرودیس صداش نمیزدن. خانواده‌اش هم کسایی بودن که توشون مثلا صدا زده میشن که مثلا هیرودیس، مثلا مثل داریوش اول، داریوش دوم، همینجوری خانواده‌شون. So but they had different titles. So Herod the king, ولی یه تفاوتی بینشون بود. هیرودیس پادشاه بود. he's the first Herod. و اون هیرودیس اول میشه. And he I have a family tree there. و اینجا یه چیزی از خانواده شده، مثل شجره‌نامه از خانواده هیرودیس داره. So
So Herod the king is the one at the top. اولیش هیرودیس پادشاه که بالا میبینینش. Later on, he had 3 sons who became kings of different parts of his territory. و 3 تا پسر داشت، پسرای زیاد داشت، ولی 3 تا از پسراش به پادشاه تبدیل شدن بعد از خودش. And this one, Herod Antipas, it becomes the king at the time when Jesus was teaching. و این یکی از پسرای هیرودیس پادشاه به نام آنتیپاس زمانی که عیسی مسیح شروع کرد به بشارت خودش پادشاه شد. Anyway, we'll come back to that in a moment. Yeah. Tells us that so that tells us that Jesus was born about 2,000 years ago, just more than 2,000 years ago. و داره میگه عیسی مسیح بیشتر از 2000 سال پیش به دنیا آمده. And he was born in Bethlehem, which is a city about 8 kilometers south of Jerusalem. میگه عیسی مسیح تو بیت لحم به دنیا آمده، شهری که 8 کیلومتری جنوب اورشلیمه. Better say it's very small for a city. و یه شهر کوچیک، شاید مثلا یه مثل دهاتی بوده. It would be, nowadays we would think it was a village. همون مثل دهات. So when Jesus is born, it says wise men came from the east. زمانی که عیسی مسیح به دنیا آمد چند نفر مغ که تو آیه 1 نوشته یا همون مردان خردمند از سمت شرق اومدن تا So there's a good chance that they came from Persia. احتمالاً از ایران بودن. That's the sort of place where that kind of person came from. They must have had extra books that aren't in the Bible that we don't know about to tell them what was happening. Well, Daniel had lived over there. Yeah. Maybe other prophets as well. They knew, they saw a star. Yeah. They knew that meant a king was to be born in Judea. و اونا میدونستن به خاطر دانیال نبی اونا پیشگویی هم شده بوده. اونا میدونستن که یه نفر به دنیا میاد که میشه پادشاه یهود، چون که ستاره‌اش تو آسمون دیده بودن. But we don't know how they knew that. ولی ما نمیدونیم که اونا چجوری میدونستن. Anyway, they knew there was a king going to be born. ولی میدونستن که یه پادشاه به دنیا میاد. So they went to the king's palace in Jerusalem. و اون پادشاه هم تو مکانی به نام اورشلیم به دنیا قرار گرفت. And that was a bit of a problem because Herod was very frightened that someone would come and take away his rule. ولی اینجا مشکل وجود داشت. زمانی که عیسی مسیح به دنیا آمد هیرودیس پادشاه شخصی بود میترسید از اینکه یه نفر به تخت پادشاهیش ازش بگیره و تصاحبش کنه. Herod even killed some of his own sons because he thought they were going to make themselves king. ولی هیرودیس حتی به خانواده خودش، به پسر خودش هم شک داشت، تا حدی که چند تاشون کشت، چون فکر میکرد که اونا میخوان جاشو بگیرن و تخت سلطنت تصاحب کنن. In fact, the Roman Emperor Augustus said he would rather be one of Herod's pigs than his son. میگه زمانی که مردم او دوره میگفتن آدم بهتره بچه خوک باشه ولی بچه هیرودیس نباشه. Because Herod didn't eat the meat from pigs. He was Jewish. What? He didn't eat pigs because he was Jewish. میگه به خاطری که هیرودیس خودش یهودی بود و خوک هم نمیخورد. So if Herod owned any pigs, they stayed alive. He didn't kill them. What? He didn't kill pigs because he didn't eat pig meat. میگه هیرودیس حتی خوک‌ها هم نکشت به خاطری که گوشتشون هم نمیخورد. But he killed several of his sons because he thought they might make themselves king. اما تعداد زیاد از پسراش کشت به خاطری که فکر می‌کنه میخوان تخت پادشاهی تصاحب کنن. Anyway, Herod was determined that there wasn't going to be anyone that would challenge him. هیرودیس پادشاه هر کسی که میخواست مقابلش قرار بگیره و تخت تصاحب کنه مقابلش میستاد و میکشتش. So the priests in Jerusalem told the wise men that the king was going to be born in Bethlehem. و بهش خبر دادن که یه نفر تو بیت لحم به دنیا بیاد تو اورشلیم که پادشاه آینده قرار بشه. And Herod asked the wise men to come back and tell him which was the king concerned. و
هیرودیس پادشاه یعنی 3 He دقیقه. wanted to say which child. He wanted the wise men to come back and tell him which child was going to be king. و زمانی که اون مردان خردمند اومدن بهشون از هیرودیس ازشون پرسید کدومی که از این بچه‌ها کدومیشونه، مردان خردمند بهش چیزی نگفتن. But they didn't come back. They went back home by a different way. و ولی مردان خردمند بهش چیزی نگفتن و رفتن خونهشون، برگشتن به همون ایران. So Herod sent his soldiers and they killed all the small children in Bethlehem. به خاطر همین هیرودیس پادشاه سربازاش فرستاد و تمام بچه‌ها رو تو بیت لحم کشت. But it must have been about a year after Jesus was born. و این احتمالاً باید حدود 1 سال بعد از تولد عیسی مسیح باشه اتفاقش افتاده. And Jesus and Mary, his mother, and Joseph, who married Mary, had all gone by that time and they were living in Egypt. و این زمانی که اتفاق افتاد مریم و نامزدش که یوسف بوده و باش ازدواج کرد بعدش اینا به مصر میرن و تو مصر پناهنده میشن. So they were refugees in Egypt. تو مصر پناهنده میشن مثل ما. Yeah. So, but then they heard that Herod had died. و زمانی که یوسف و مریم میشنون که هیرودیس پادشاه مرده، So they came back to Israel. اونا وقتی که میفهمن هیرودیس پادشاه مرده شروع میکنن که دیگه برگردن به همون اسرائیل. Then they found out who the king was in Judea. اما زمانی که میفهمن یه نفر دیگه به جای هیرودیس شده پادشاه، یعنی آرکلاوس پسرش. Exactly. It was Archelaus. آرکلاوس پسرش شده پادشاه، ترسیدن، به خاطر همین دیگه راهشون عوض کردن رفتن به یه جای دیگه. And he was even worse than Herod the Great. میگه حتی آرکلاوس پسر هیرودیس پادشاه از پدرش هم بدتر بوده. Now let's read about that. That's in Matthew chapter 2 still. متی باب 2 And verse 22 and 23. متی باب 2 آیه 22 و 23. کسی میخواد بخونتش؟ فعالیت ها همش. اما چون شنید آرکلاوس به جای پدرش هیرودیس در یهودیه حکم میراند، ترسید به آنجا برود و چون در خواب هشدار یافت رو به سوی نواحی جلیل نهاد و در شهری به نام ناصرت سکونت گزید. این واقع شد که کلام انبیا و حقیقت بپیوندد که گفته بودند ناصری خوانده خواهد شد. Right, so there we go, there's the map again. اینجا بازار نقشه رو آورد. Originally Herod the Great had ruled all this area in green. زمانی که هیرودیس پادشاه بود تمام قسمت سبزرنگ کنترل می‌کرده. But then the three sons had different parts of the country. اما زمانی که هیرودیس پادشاه میمیره، 3 تا پسرش پادشاه میشن، 3 تا قسمت از اون قسمتی که هیرودیس پادشاه کنترل می‌کرده رو کنترل می‌کنه، یعنی به 3 قسمت تقسیم میشه. So there you go. Archelaus got the green bit. میگه قسمتی که آرکلاوس کنترل می‌کرده زیر نظرش بوده، این قسمت سبز رنگه. And this bit here is Herod Antipas. و 2 تا قسمت خاکستری که اینجا داریم می‌بینیم پسر هیرودیس پادشاه که کنترل می‌کرد، آنتیپاس بود اسمش. He was quite a good king as kings go. آنتیپاس یه خورده بهتر از پدرش بوده و پادشاه خوبی بود نسبتاً. And then this bit here was Philip. و قسمت زردنگ فیلیپ بوده. So Joseph and Mary take Jesus and they go to live in Nazareth, which is there. و زمانی که تو آیه که خوندین، زمانی که عیسی مسیح با پدرش و همون چیز یوسف و مادرش از مصر شروع میکنن بیان به سمت اورشلیم، ولی وقتی میفهمن آرکلاوس به جای پدرش شده پادشاه، به خاطر پشیمون میشن میرن به سمت ناصره و اونجا میمونن. So that's just out of the way of Archelaus in the territory of Antipas. It's just where Archelaus can't get to them there. It's just out. و جای رفتن که مثلا زیر نظر آرکلاوس نیست و اونجا پناهنده شدن. قسمت خاکستری که نشون دادم اونجا زیر نظر آرکلاوس نبود. Now, what else do we know about it? He's raised in Nazareth. و به خاطر همین عیسی ناصری خوانده شد، چون که and it says in what we just read that the prophets
had said he would be called a Nazarene, a Nazarite. چون که تو آیه 23 که داریم میبینیم میگه Nazarene. این واقع شد تا کلام انبیا به حقیقت بپیوندد که گفته بودند ناصری خوانده خواهد شد. پیشگویی شده بود. And there are several of these prophecies. If you look in, for example, Jeremiah, Jeremiah. اگر ما خواهیم به چند تا از این چیزا نگاه کنیم برای همین پیشگویی‌ها بریم به انجیل ارمیا. Well, it's the prophecy of Jeremiah, the Old Testament. Chapter 23, باب 23. باب 23 ارمیا صفحه 1005 صفحه 1005. باب 23. ارمیا باب 23 آیه 5. ارمیا باب 23 آیه 5 صفحه 1005. خداوند می‌فرماید آن روزهایی می‌آید که شاخه عادل بر داوود برپا می‌کنم، پادشاهی که به خردمندی سلطنت خواهد کرد و عدل و انصاف را در این سرزمین به اجرا در خواهد آورد. Right, so it says a righteous branch to David. میگه اینجا در مورد عیسی مسیح پیشگویی شده که یه شاخه از شاخه، یعنی یکی از نسل عیسی مسیح میاد، مردی پارسا میاد. Right. In Hebrew, the word for branch is netzer. و تو عبری به چیزی که استفاده شده برای شاخه میشه netzer, which is the name of the town Netzareth. That means the branches. میگه به همون شهر اشاره میکنه که مثلا میشه Netzer is a branch, and Nazareth is the place of the branches. و ناصره همون چیز شاخ هم به شاخ چیز میکنه. So Jesus is fulfills the prophecy. It says he will be called a Nazarene in Netzer. به خاطر همین که عیسی مسیح پیشگویی شده که ناصری خوانده خواهد شد. We know a little bit about Nazareth because Jesus goes there later on when he's a bit older. میگه ما در مورد ناصره میدونیم چون که عیسی مسیح اونجا بوده. So Matthew chapter 13. اگه به متی باب 13 بریم and verse 55. 55. متی باب 13 آیه 55. صفحه 55 55 و 56. مگر او پسر آن نجار نیست؟ مگر نام مادرش مریم نیست و برادرانش یعقوب و یوسف و شمعون و یهودا نیستند؟ 56. مگر همه خواهرانش در میان ما زندگی نمی کنند؟ پس این چیزها را از کجا کسب کرده است؟ So Jesus has gone back to Nazareth where he grew up, was a child. و عیسی مسیح تو ناصره بود، همونجا رشد میکنه. And of course they all know him as a small boy. و یه پسر کوچولو بوده اون زمان. And they don't realize how important he's become. و اونا حتی تصور نمی‌کردن که عیسی مسیح بخواد اینقدر قدرتمند بشه و شخص مهمی بشه. But we know the name not only of his mother's called Maryam. میگه عیسی مسیح مادرش هم مریمه که همتون میشناسینش. But we've also got 4 brothers. ولی همینطور که دیدین مادرش مریم بود 4 تا برادرم داشته. And it says he has sisters. و همینطور خواهرانی هم داشته. So that's more than one. خواهراش بیشتر از 1 نفر بودن. And in fact it says all his sisters, which suggests at least 3. بخاطر چون نوشته شده بیشتر از یعنی یکی بود، یعنی احتمالاً شاید یه چیز هولوش مثلا 3 تا بوده باشه یا بیشتر. And that fits in because in Luke it says that Jesus was Mary's first son. In the Gospel of Luke it says that Jesus was Mary's first son. Aval. Which means that if he's the first, he's the first of several. و عیسی مسیح هم اولین پسر مریم بوده. So he says the first son, so therefore there are other sons. اول عیسی مسیح پس به دنیا آمد، بعد
بقیه حالا خواهرانش و برادرانش من نمیدونم کدومشون اول بودن ولی اول عیسی مسیح به دنیا میاد. But there's a little bit of a difference between them. ولی یه خورده تفاوت بین عیسی مسیح و برادران و خواهرانش وجود داره. So if we go back to Matthew chapter 1 again اگر به متی باب 1 باز برگردیم and verse 18, آیه 18 it explains where Jesus comes from. کسی میخونتش؟ تولد عیسی مسیح این چنین روز داشت. مریم مادر عیسی نامزد یوسف بود، اما پیش از آن که به هم بپیوندند معلوم شد که مریم از روح القدس آبستن است. از آنجا که شوهرش یوسف مردی پارسا بود و نمیخواست مریم را رسوا کند، بران شد که بی سر و صدا از او جدا شود. ممنون. So Jesus' father is not Joseph. پدر عیسی مسیح یوسف نبوده. So for all the other brothers and sisters, their father is Joseph. ولی پدر تمام و برادر و خواهرایی که داشته یوسف بوده. But Jesus is born as the result of a miracle. ولی عیسی مسیح به وسیله معجزه به دنیا آمده. It's the Holy Spirit, the Spirit of God, that makes Mary have a baby. و روح القدس به مریم میاد و به مثلا مریم آبستن میشه. Now, before Mary started to have a baby, an angel came to her to explain what was going to happen. قبل از اینکه مریم باردار بشه یه فرشته به مریم ظاهر میشه و بهش میگه که چه اتفاق قرار بیفته و چگونه مثلا باردار میشه. And we can read about that in the Gospel of Luke. و ما میتونیم بفهمیم در موردش اگر به انجیل لوقا بریم. So it's chapter 1 and verse 30. انجیل لوقا باب 1 آیه 30. صفحه 1130. Well, it's C-33. از آیه 30 تا 33. 3 تا آیه، نفر یه دونه آیه بخونش تا بقیه هم شراکت کنن. دستون در نکنن. اینک آبستن شده پسری خواهد زایید و نامش را عیسی خواهد نهاد. 30 تا 33. اما فرشته وی را گفت ای مریم مترس، لطف خدا شامل حال تو شده است. اینک آبستن شده پسری خواهی زایید و نامش را عیسی خواهی نهاد. 32. او بزرگ خواهد بود و پسر خدای متعال خوانده خواهد شد. خداوند خدا تخت پادشاهی پدرش داوود را به او عطا خواهد فرمود. 33. نفر بعد 33. او تا ابد بر خاندان یعقوب سلطنت خواهد کرد و پادشاهی او را هرگز زوالی نخواهد بود. ممنون. So the important things about it, first of all, is going to be called the Son of God. مهمترین چیزی که اینجا وجود داره توی این آیه می‌بینی که عیسی مسیح پسر خدا خوانده میشه. And it also says that one day he'll be a king and he will rule over the kingdom of David. و همینطور داره میگه که یه روز عیسی مسیح پادشاه میشه و تخت پادشاهی داوود به اسم میبره و تمام دنیا رو قضاوت میکنه و داوری میکنه. See, I don't know whether it says father, doesn't it? In the Bible, often when it says father, it means father a long way back. بعد اینجا مثلا نوشته پدرش داوود ولی منظورش همون جدش، مثلا چون داوود که پادشاه پدرش که نبود، داوود پادشاه خیلی قبلتر از عیسی مسیح زندگی می‌کرده، منظورش جدش بوده. And we know that Mary was descended from David. و مریم هم یکی از چیزای نسل داوود پادشاه بوده. So David is about 1,000 years earlier, but Mary is a descendant of David. میگه عیسی داوود پادشاه 1000 سال مثلا هولوش 1000 سال قبل زندگی کرده، مریم هم شاخه از همون داوود پادشاه، یعنی یکی از نسلشه. Now it's a bit of a surprise to Mary. Mary's a bit surprised و مریم به خورده اینجا جا میخوره because she says there's no man. میگه اینجا مریم بهش گفت من با مردی نبودم. And she gets an answer from the angel. So let's read that bit. و به خاطر همین فرشته جبرئیل بهش پاسخ میده. So
So verses 34 to 35. اگر آیه 34 و 35 بخونین متوجه. از فرشته پرسید این چگونه ممکن است زیرا من با مردی نبودم. فرشته پاسخ داد روح القدس بر تو خواهد آمد و قدرت خدای متعال بر تو سایه خواهد کرد. از این رو آن مولود مقدس و پسر خدا خوانده خواهد شد. ممنون. Thank you. So he explains here why Jesus is called the Son of God. اینجا میتونید متوجه بشین که چرا عیسی مسیح پسر خدا خوانده میشه. He's called the Son of God because he has no human father. عیسی مسیح پسر خدا خوانده میشه به خاطری که پدر زمینی نداره. His only father is God. و پدر اون خداست. So he's not just called the Son of God, he actually is the Son of God. میگه فقط عیسی مسیح نیست که فقط پسر خدا خوانده میشه بلکه پسر خدا هستش حقیقتا. Now the interesting thing is that if we go a little bit back in verse 32 تو آیه 32 اگه برگرد نگاش کنیم it says that the Lord God will give him the throne of David. اینجا خیلی جالبه. میگه تو آیه 32 میگه خدا پدرش تخت پادشاهی پدرش داوود رو به او عطا خواهد فرمود. So this is explaining that while Jesus is the Son of God, he is not God. و اینجا میتونید متوجه بشین و یه توضیح هم برای شما هست که چرا عیسی مسیح پسر خداست و خدا نیست. If he was God, God wouldn't give him anything. He would already have it. اگر عیسی مسیح خدا بود که دیگه نیاز نداشت که مثلا به خودش چیزی بده. خدا که به خودش چیزی نمیده. And in fact, that's a frequent kind of picture in the Bible. This idea that God gives things to Jesus or says things to Jesus or does things for Jesus. The Bible is always talking about God and Jesus as separate people. میگه انجیل هم همیشه در مورد همین نشون میده که داره به ما یاد میده و نوشته که عیسی مسیح و خدا دو تا شخص متفاوت هستن. خودتون هم انجیل بخونید میتونید متوجه بشین. So back to Acts of the Apostles chapter 10. اگه به اعمال رسولان باب 10 برگردیم We've already read this. ما قبلا خوندیمش ولی بازم باید برگردیم ببینیم. And you probably didn't notice at the time because it's not a very important part of it. We read it. They probably didn't notice how it talks about God separately from Jesus. اینجا تو این آیا میتونید متوجه بشین که خدا چجوری با عیسی مسیح فرق میکنه. یعنی دو تا شخصیت هستن، یکیشون یکی نیستن. یعنی عیسی مسیح پسر خدا، خدا هم خدا، دو تا شخصیت متفاوت. So verse 38 تو آیه 38 begins that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit. من خودم میخونمش بعد توضیح میدم. و چگونه خدا عیسی ناصری را با روح القدس و قدرت مسح کرد به گونه‌ای که همه جا میگشت و کارهای نیکو میکرد و همه آنان را که زیر ستم ابلیس بودن شفا میداد. میگه میبینید توی همین آیه 38 هم داره میبینید که خدا عیسی مسیح با روح القدس مسحش کرده و میرفته کارهای مثلا خوب انجام میداد و مردم شفا میداده. At the end of the verse as well it says that God was with him. و آخر آیه میبینید داره میگه از آن رو که خدا با او بود. It wouldn't make much sense if Jesus was God. How could God be with someone who's himself? پس میگه چجوری پس خدا میتونه با خودش باشه؟ خدا نگاه یه نوشته خدا با او بود. If you look on in verse 40 و اگه ما به آیه 40 نگاه کنیم God raised him up on the third day. اما خدا او را در روز سوم برخیزانید و ظاهر ساخت. خدا تو روز سوم عیسی مسیح از مرگ بلند میکنه. And in verse 42 و تو آیه 42 you want to read that please? We didn't read that. کی میخواد بخونه؟ خودم میخونم. او به ما فرمان داد تا این حقیقت را به قوم اعلام کنیم و شهادت دهیم که خدا او را مقرر فرموده تا داور مردگان و زندگان باشد. So God has appointed him to be judge. این خدا اینجا اون انتخاب کرده تا داوری کنه بر همه. And you find that throughout the New Testament you have this picture و میتونید توی همون عهد جدید
این چند تا آیه پیدا کنیم و متوجه بشین که در مورد چی حرف میزنه. God sends Jesus to do things. خدا عیسی مسیح فرستاد تا کارهای انجام بده. And God gives witness to Jesus. And God raises him from the dead. و خدا عیسی مسیح رو از مرگ بلند میکنه. So there's this distinction drawn between Jesus and God all the way through. و این رابطه هست بین خدا و عیسی که به ما نشون داره میده که عیسی مسیح خدا نیست. So again, let's look at another example. First letter to Timothy, اول تیموتائوس. یه مثال دیگه هم بهتون نشون بدیم. اگر به اول تیموتائوس بریم، اول تیموتائوس باب 2 آیه 5. فهمیدین دیگه. 2 verse 5. حالتون صفحه‌شو میدید. اول صفحه 1554. 1554 باب 2 آیه 5. اول تیموتائوس. زیرا پیداش کردین؟ این آیه رو بهتون پیشنهاد میکنم که علامت بزنین، یا اگه نمیتونین علامت بزنین حداقل یادداشتش کنین، براتون خوبه. زیرا تنها یک خدا هست و بین خدا و آدمیان نیز تنها یک واسطه وجود دارد، یعنی آن انسان که مسیح عیسی است. So we have this picture of Jesus as standing between God and mankind. اینجا ما میتونیم بفهمیم که عیسی مسیح یه واسطه هست بین خدا و آدمیان. And so Jesus shows God what man could be like. و عیسی مسیح به ما نشون میده که خدا چی میخواد و مردم با چجوری باشن، خدا چی دوست داره. And he shows men what God is like. و به ما داره نشون میده که خدا چه شکلی هست عیسی مسیح. So Jesus is between. He shows God to man and he shows man to God. این داره قشنگ با دستم اشاره میکنه که بفهمی، یعنی هم خدا رو به ما میشناسونه، هم مردم به خدا میشناسونه. It's the Son of God and he's the Son of man. و همینطور عیسی مسیح هم پسر انسان خونده میشه، هم پسر خدا. But the important thing to realize is that Jesus is not actually God. ولی مهمترین چیزی که وجود داره اینه که عیسی مسیح خدا نیست. In fact, Jesus actually has a God. حتی شما میتونید ببینید که عیسی مسیح خودش هم خدا داشته. So if we go to Matthew chapter 27, اگر ما به متی باب 27 بریم and verse 46. متی باب 27 آیه 46. 1296. This is when Jesus is on the cross. میگه اینجا زمانی است که عیسی مسیح رو به صلیب کشیدن و روی صلیبه. پیدا کردین؟ آیه چند؟ آیه 46. میخونمش خودم. نزدیک ساعت 9 عیسی با صدای بلند فریاد برآورد: ایلی ایلی لما سبقتنی، یعنی ای خدای من، ای خدای من، چرا مرا واگذاشته ای؟ So you have Jesus calling on God, calls him my God. اینجا میتونید ببینید که عیسی مسیح خدا رو ستایش میکرده و میگفته خدای من، خدای من. That means that Jesus isn't the most important being. Isn't the most important being. God is more important than Jesus. و اینجا میتونید بفهمید که عیسی مسیح حتی کسی مهمتر از عیسی مسیح هم بوده، یعنی همون خدا بوده، خودش خدا داشته. And we get that many times in the Bible. و جاهای زیادی تو انجیل نوشته شده چیزای مثل همین. So for example in the Gospel of John, Johanna. اگر برای مثال ببینیم بریم به انجیل یوحنا باب 20. انجیل یوحنا باب 20 chapter 20 and verse 17. باب 20 آیه 17. صفحه چند؟ صفحه 1411. And this is just after Jesus had been raised from the dead. اینجا زمانی است که عیسی after his raised. It's just after he's raised. He meets the first person he meets, Mary Magdalene. میگه اینجا زمانی است که عیسی مسیح از مرگ بلند شده و اولین کسی که
او دیدتش همون مریم مجدلیه بوده. از شما پرسیدن کی اولین نفر، چه کسی اولین نفر عیسی مسیح دید؟ میگین مریم مجدلیه. So if we could read that. کسی میخواد بخونتش یا بخونیمش؟ عیسی به او گفت بر من میابید، زیرا هنوز نزد پدر صعود نکردم، بلکه نزد برادرانم برو و به آنها بگو که نزد پدر خود و پدر شما و خدای خود و خدای شما صعود میکنم. مریم مجدلیه رفت و شاگردان را خبر داد که خداوند را دیدم و آنچه به او گفته بود به دیشان باز. این کلمه خداوند که خوندی اونجا اشتباه تایپ شده، او سروره. Well, yeah. یعنی خطش بزنه. Yes, I've seen that. Yes, that's right. Yes, it should be Savaran there, she says. Yeah. Yes. But the point, of course, is that he has just said that he has a God. اینجا مهمترین چیزی که وجود داره میتونید قشنگ ببینین. خودش هم میگه که من خدا دارم. So, if Jesus has a God, then he can't be God. یعنی اگر عیسی مسیح خودش خدا داره چجوری پس خدا هست؟ God has no God. یا خدایی که خودش خدا نداره. And there are other verses that say the same thing. اینجا آیه دیگه هم هست که مثل همینه. میتونه به شما ثابت بکنه. Of course, for me, the most important reason for believing that Jesus is not God is that Jesus died. یه مهمترین چیزی که مثلا شما میتونین بهش توجه داشته باشین که چرا عیسی مسیح خدا نیست، به خاطر که عیسی مسیح مرد. خدا که نمیمیره. And it's very, very important to realize that Jesus died because that's how our sins are forgiven. و این خیلی مهمه که ما بدونیم عیسی مسیح مرد به خاطر که تمام گناهان ما بخشیده بشه. But God doesn't die. اما خدا که نمیمیره. If God died, there would be real problems for everything else. اگه خدا بمیره خیلی مشکلات به وجود میاد و این مشکل جدیه دیگه، همه جا به هم میریزه. Now, Jesus isn't God, عیسی مسیح خدا نیست، but Jesus shows what God is like. اما عیسی مسیح به ما نشون میده که خدا چه شکلیه. And again, there's a nice verse that explains this simply in the Gospel of John. و یه آیه است تو همون انجیل یوحنا به شما توضیح میده. So John chapter 1 یوحنا باب 1 and verse 18. آیه 18. صفحه 1378. کسی میخواد بخونتش؟ بله ممنون. هیچ کس هرگز خدا را ندیده است، اما آن پسر یگانه که در آغوش پدر است همان او را شناسانید. ممنون. So it tells us the whole story really in a very short way. میگه تمام داستان قشنگ اینجا میتونه به ما توضیح بده. توی آیه کوچیک قشنگ میتونه متوجه بشیم. It says you can't see God, میگه شما که نمیتونید خدا رو ببینید. هیچ کس حال خدا رو ندیده. but Jesus has shown what he is like. اما عیسی مسیح به ما نشون میده که خدا چه شکلیه. He's made God known, it says at the end of it there. Made God what? Well, what it says is Jesus, he's made him known. Last few verses. و نه تو همون آخر آیه داره به ما نشون میده که همان او را شناسانید. به ما میشناسونید که خدا کیه و چه جوریه. And again, we can see a slightly longer explanation of that in Hebrews, Hebranian. اگه به عبرانیان هم بریم همون گفتهای زیادتر که گفتم هست. باز به شما نشون میده انجیل عبرانیان. Well, it's a letter. نامه عبرانیان. And it's we want chapter 1, Baba Yik, Ahi Yik to Chahar. عبرانیان باب 1 آیه 1 تا 4 صفحه 1571. پیداش کردین؟ اینا رو علامت بزنین ها. بخون. در گذشته خدا بارها و از راه‌های گوناگون به واسطه پیامبران با پدران ما سخن گفت، اما در این ایام
آخر به واسطه پسر خود با ما سخن گفته است، پسری که او را وارث همه چیز مقرر داشت و به واسطه او جهان را آفرید. او فروغ جلال خدا و مظهر کامل ذات اوست و همه چیز را با کلام نیرومند خود نگاه می دارد. او پس از پاک کردن گناهان به دست راست مقام کبریا در عرش برین بنشست. پس به ما هم اندازه‌ای که نام برتر از فرشتگان به میراث برد، از مقامی بالاتر از آنها نیز برخوردار شد. ممنون. So it tells us that God spoke to us through prophets a long time ago. اینجا داریم می‌بینید که خدا به وسیله پیامبران با ما صحبت کرده و باشون صحبت کرده قبلا هم با همون پیامبران. And he did it in different ways. و از راه‌های مختلفی کار انجام میداده. But then he says at the time very close to the time that Hebrews was written, in these last days it says, but it's last days for them. It says in these last days he's spoken to us by his son. میگه تو آیه 2 داره میگه اما در این ایام آخر به واسطه پسر خود با ما سخن گفته. It was very recent for the person who wrote Hebrews. Of course it's 2000 years ago for us, but when he's talking about recently, God's spoken to us by his son. میگه اینجا تو عبرانی میبینی که خدا به وسیله پسر خودش به ما سخن گفته. Notice that in verse 2 he has appointed his son to be heir, it says. He's made him heir. و verse 2 Verse 2, yeah. But it says میگه تو آیه 2 داره میبینی که عیسی مسیح که خدا به واسطه عیسی مسیح جهان آفریده. So God has spoken to us through Jesus. این خدا به وسیله عیسی مسیح با ما داره صحبت میکنه. In verse 3 it says that Jesus is, well, it describes the radiance of God's glory and the exact stamp of his nature. و تو آیه 3 شما میتونید ببینید که داره میگه عیسی مسیح همون مظهر خدا و جلال خدا رو داره به ما نشون میده، مظهر کامل ذات اوست. Now the word it has there for the exact image of God's nature is a word that's used in making coins. اینجا میخواد با یه سکه به ما یه توضیح بده، براتون یه مثالی بزنه که بیشتر درک کنید. Specialist Greek word. The way you made a coin in those days, you got a bit of metal and you put it down and you had a stamp which had the king's head backwards on it. میگه زمان قدیم وقتی میخواستن یه سکه رو درست بکنن، یه تیکه فلز بوده، یه تیکه آهن بوده با یه استامپی که مثلا روش عکس پادشاه زده بودن، چهره پادشاه بوده. Put it on top of the coin. Yes. You got a hammer and you went boom. و هم قشنگ فهمیدین دیگه، مثلا میذاشتن چکش میذاشتن میزدنش نقش پادشاه رو سکه چیز میشد، نقش میگرفت. And there on the coin was the king's head. و سر پادشاه رو سکه طراحی میشد مثلا. And the thing about it is that it was about the only thing they could make at that time where all of them were the same. So if you made a coin, you went bang. When you made the next coin, it was exactly the same as the first one. میگه وقتی توی اون زمان که سکه درست میکردن، اگه سکه درست میکردن سکه دوم هم مثل همون بود دیگه. So it was an exact image. They couldn't print books. They didn't have photocopiers. Didn't have cameras. The only thing they could make that was exactly the same was the coin. و بهتون گفت دیگه قشنگ همون یه سکه هم شکل اون میشد چون که استامپش هم یکی بود دیگه، هیچ فرقی نمی‌کرد. So it was an exact picture of the king. و دقیقاً چهره شبیه همون چهره پادشاه بوده که حکومت می‌کرده. همون سکه طراحی می‌شده. And Hebrews here is saying in the same way Jesus is an exact picture of God. و تو نامه عبرانیان میتونید ببینید که داره ما توضیح میده با یه راه دیگه که عیسی مسیح تصویری از خدا هست. But the important thing is there's a difference between the image on the coin and the person it's an image of. و مهمترین چیزی که اینجا وجود داره یه چیزی هست که یه تفاوتی هست بین اون شخص و اون عکسی که روی سکه طراحی شده. So I've got a coin there which is got
Queen Elizabeth, the Queen of England, on it. میگه اینجا من یه سکه دارم که عکس ملکه انگلیس الیزابت روش طراحی شده. And if you were to look at the Queen, you'd see she looks like the picture on the coin. میگه اگر شما به ملکه نگاه کنید میتونید بفهمید که چه شکلیه، چون که روش سکم طراحی شده. But if the Queen was to come into the room now, اما اگر ملکه الان به اتاق وارد بشه، I understand that Her Majesty is not coming today. و من میتونم بفهمم که امروز ملکه نمیاد. But if she did come, ولی اگر بیاتش، then when she got in the room, no one would mistake between the coin and the Queen. You'd know which was which. ولی شما نمیتونید بفهمید که کدومشون مثلا چیزا. Can you explain that? The image on the coin is not the same as the Queen. You'd know which was the Queen and which was the coin. I hope. میگه تفاوتی بینشون وجود داره. You wouldn't make a mistake. You wouldn't think, oh, I'm talking to the Queen when you were to the coin. If the Queen was in the corner, you'd know that was the Queen and this was the coin. میگه اگر مثلا شما هم الان ملکه اینجا وارد بشه، شما میتونید بفهمید که این عکسی که رو سکن عکس ملکه و ملکه هم اونجا وایساده. So the image is not the same as the original. میگه تصویری که اینجا حک شده دقیقاً همون تصویر نیست. But it does let you see. It does let you know what the original is like. ولی به ما نشون میده که چه شکلی هست. مثلا تا یه حد به ما نشون میده چه شکلی هست. And here in Hebrews you've got this same picture of Jesus being the image of God. و تو نامه عبرانیان ما میتونیم ببینیم که از یه راه دیگه برامون توضیح ده که عیسی مسیح یه تصویر از خداونده. One other thing I suppose while we're talking about Hebrews I ought to say, it talks about Jesus creating the worlds. و چیزی دیگه هم که وجود داره تو نامه عبرانیان داره ما نشون میده به وسیله عیسی مسیح جهان آفریده شد. But if you look in chapter 2 and verse 5, Hebrews اگر به عبرانیان باب 2 آیه 5 نگاه کنیم، it tells you which world he's talking about. میتونیم بفهمیم که داره در مورد کدوم جهان حرف میزنه. And it's talking about the world to come. میگه در مورد جهانی حرف میزنه که قراره بیاد. So you want to read that out for us. کسی دوست داره بخونه؟ او جهان آینده را که از آن سخن میگوییم زیر فرمان فرشتگان قرار نداد. So the world they're speaking about is the world to come, not the world we live on. میگه جهانی که داره در موردش حرف میزنه جهانی است که قرار بیاد، نه جهانی که الان داریم در اونش زندگی میکنیم. And Jesus founded that by being raised from the dead. Jesus started the world to come by being raised from the dead. و عیسی مسیح وقتی از مرگ بلند شد شروع به آغاز همین عمل انجام داد که این جهان به وجود بیاره. Anyway, that's the story. That's more or less finished. Now let's do a summary. A summary. Really? Yep. It's quick, isn't it? Yeah. اینجا به آخر جلسه رسیدیم. الان میخوای خلاصه براتون بکنه. So we saw that Jesus lived about, well, he was born about 2,000 years ago. ما فهمیدیم که عیسی مسیح بیشتر از 2000 سال پیش به دنیا آمده. And he taught and he healed people who were ill and did miracles. و معجزات و حرفای زیادی انجام داده، بیماران شفا داده، مردار زنده کرده، کار زیاد انجام داده. And then he was killed and rose from the dead. و بعد از اون کشته میشه، به صلیب کشیده میشه، ولی بعد از 3 روز باز دوباره زنده میشه. We saw that he is the son of God, but he is not God. ما فهمیدیم که عیسی مسیح پسر خداست ولی خدا نیست، پسر خداست. And finally we saw that Jesus shows us what God is like. و اینم فهمیدیم که عیسی مسیح به ما نشون میده که خدا چه شکلی هست. خدا نیست، فقط به ما نشون میده خدا چه شکلی هست. And in fact most of what I at least know about God is something I've learned through Jesus. Almost everything I know about God, what God is like, I know because I have read about what Jesus did and said. میگه من چیزایی که اینجا دارین فهمیدم میدونم از خدا به خاطر این است که عیسی مسیح حرفایی است که در مورد خدا زده. Anyway, there we go. Any جلسه questions? تمام شد. حالا سوالاتونه که نوشتین طرح بکنین. یه سوال من دارم. سوال بپرسید. یه سوال میکنم برای من. سوال من خیلی هم رفتی که درس امروزمون نداره. خب
ولی توی عهد قدیم و عهد جدید که فقط عیسی دیگه اومد، ولی تو عهد قدیم که این همه پیامبر اومدن، چرا از این همه پیامبر یکیشون مثلا تمام مرد بودن، چرا یه دونه از این پیامبرها زن نیومد؟ We have many prophets in Old Testament, Old New Testament. Why all of them are men? Why they are not women? Oh, there are one or two women. Yeah, none of them wrote a book, unfortunately, but there are prophetesses. Huldah, who else have we got? There are a few. چند تاشون هستن، چند تا هستن ولی کتاب ننوشتن. And there's in the New Testament. پیامبر زنم داریم. Yeah. Yeah, I mean there are some. Most of them are not very well known because they didn't write books, but nevertheless they are there. There was one woman in the Old Testament who killed Jael. Yeah, I'm not sure whether she's a prophet or not, though. She's a prophet, but she's یکی بوده که هم کشتنش، هم خودشون هم مطمئن نیستن. But there are quite a few prophetesses mentioned who were prophets of God who were women. There are quite a few prophets of God who were women in the Old Testament, but none of them actually wrote a book. میگه چند تا پیامبر مثلا زن داشتیم تو عهد قدیم ولی کتاب ننوشتن. داشتیم. ببین داداش چه سوال داره. بله. دلایلی که آوردم که عیسی خدا نیست واقعا خوب و مشخص و کامل منطقی بود، قابل قبوله. بعد آیا تثلیث یکی از ارکان مسیحیت نیست؟ ما به تثلیث اعتقاد نداریم. خب همون. نه کلا تو مسیحیت تثلیث رو به عنوان یک رکن مسیحیت میگن یا نه؟ مسیحیت ما اعتقاد نداریم. ما مسیحی شاخش ما کلیسای دلفین هستیم، به تثلیث اعتقاد نداریم. کلیساهای دیگه هستن که به تثلیث اعتقاد دارن. حالا اون کلیساهای دیگه شما با توجه به اینکه تثلیث رو قبول ندارید، درسته. مثلا نمیگن که تثلیث یه رکن مسیحیته، شما این رکن رو قبول ندارید. تثلیث 300 سال بعد از عیسی مسیح به وجود اومد توسط یونانیان. ما به کتاب ترینیتی ما به کتاب مقدس ایمان داریم و اعتقاد داریم. کلمه‌ای هم به نام کلمه تثلیث توش نیامده. پسر خدا. خب اونا چرا مثلا اثر لجاجت تعصب؟ من نمیدونم اونا چرا. من قضاوت نمی‌کنم. ازشون بپرسید که آیا این آیا این مثلا بحث رو این بحث نظر اون علماء به حساب شاخه‌های دیگه چیه؟ آیا مثلا اونا هم قانع شدن منتها حاضر نیستن از روی لجاجت و تعصب برگردن از عقیده خودشون یا نه واقعا راسخن تو این عقیده خودشون؟ من ازش پرسیدم چرا ایمان ندارن. I mean the doctrine of Trinity it sort of develops over a matter of about 300 years, maybe 400 years even, from the time of Jesus. So it starts off with people trying to explain who Jesus is in terms of Greek philosophy. میگه جریان تثلیث 300 تا هولوش 400 سال پیش بعد از 400 سال بعد از مسیح به وجود اومد توسط فیلسوفای یونانی که اومدن توضیح دادن که عیسی مسیح مثلا کی بوده چی بوده. And there are big arguments from about 200 to 300 AD. Yeah. So for the second about where are we? 150 years after Jesus to about 300 years after Jesus, people are arguing. There's great arguments between different theologians about exactly who Jesus is. میگه بعد از 300 سال هم یه چالشی بینشون وجود اومد که به این نتیجه برسن که عیسی مسیح کی بوده. But this is now long after the apostles, and they're trying to use the language of Greek philosophy to explain what's going on. It's a long time after Jesus. این هم زمان زیاد بعد از عیسی مسیح بوده. And people are trying to fit their idea of Jesus into the philosophy of the Greeks, the kind of thinking that the Greek wise men used at that time. میگه اونجا هم مردم تلاش کردن که عیسی مسیح همون فیلسوفا
تلاششون میگن عیسی مسیح کی بوده، مثلا با افکار خودشون مثلا ازش شخصیت بسازن. So the first proper statements of the Trinity are about 300 years, well, almost 300 years after Jesus. میگه اولین چیزی هم که در مورد تأسیس وجود اومده 300 سال بعد از عیسی مسیح بوده. And around that time the Roman emperor was the first Roman emperor to become a Christian. و 300 سال بعد از همین جریان که بهت گفتم یکی از رومن امپایر Constantine, میگه یکی از امپراتوران رومی به نام کنستانتین اومد مسیحی شد. And he liked the Trinity picture of Jesus that was coming from these philosophers. میگه اونم از تأسیس خوشش میومده چون که از طرف همون فیلسوفا اومده بود و از طرف همون پایه‌گذاری شده بوده. And he decided that the whole church should teach that. Anyone who didn't got exiled outside the empire. و به خاطر همین به کلیساهای دیگه مثلا فشار آورد، مجبور شدن که این تأسیس قبول کنن. And the argument carried on for another 100 years, but in the end Constantine's group won. Can you say that? They carried on arguing about it for 100 years, but anyone who didn't agree with Constantine's men found themselves living in Russia or somewhere. میگه باشون حقیقتا موافقت نکردن ولی بعد از 400 سال دیگه مجبور شدن که باشی کنن. پس اصولا نمیشه بگید تثلیث یکی از ارکان مسیحیته. من میتونم اینجا رو ببین برادر جانم خیلی جاها منظور جملات ما رو مترجم نشه. ما کریس آدلفیانیم، اصلا مسیحی ما میتونیم صدها شاخه از مسیحیت اسم بیاریم که هر کی اعتقادات خودش رو داره، هر کی هم اون یکی رو نقض میکنه یا میگه مثلا یه سری چیزا رو قبول داریم یه سری چیزا رو قبول نداریم. ساعتها مثل شما دوستان ما هم نشستیم پای این صحبت ها، یه سری باورها که اونا رو میتونن بهتون بدن. اصل و اعتقادات کریس آدلفیان ها این جمع این خانواده بر این اساس تثلیث رو قبول ندارن. تثلیث یکی از اصول و قواعد به قول شما که یکی از مهمترین قواعد تو کلیساهای مثل کاتولیک، مثل ارتدوکس یا جاهای دیگه یا پروتستان که میگن آقا عیسی خداست. ما هم یکی از بزرگترین و اصول و قواعد ما اینه که این تثلیث رو ما قبول نداریم و تا اسمشو میاری خونشون جوش میاره یا یه کمی به هم میریزن، چون باور کتاب مقدس چیزایی که برداشت کردن از کتاب مقدس اصلا این نیست. اصول مسیحیت تو شاخه‌های دیگه. شما الان پای صحبت‌های یک کلیسا آدلفیانی نشستی که این با این اصول و باورهاست. مثلا یه شخصی میگه من بر اساس خوندن کتاب مقدس از اینجا من حال نمی‌کنم با این اعتقادات مثلا کلیسا آدلفیان، فکر می‌کنم عیسی خداست. ما میگیم شاید نظر شما درست باشه ولی ما حس می‌کنیم این دیدگاه بهتره، با مغز ما بیشتر میخونه و ما میایم مثلا پای کلیسا آدلفیان پای صحبتاش و پای باورش میمونیم یا میگیم آقا این راه بهتر. حالا پس این اصول و قواعد برای ما نیست. تثلیث رو به کل از اول و آخر و وسط و هیچ طرفی ما اصل نمیدونیم، قبولش نداریم و پیروش هم نیستیم. اگر گفته میشه بین ماها گفته میشه، یکی این که بدونیم تثلیث چیه، یکی این که بگیم مثلا میاد ساعتها میشینه چندین جلسه مثلا این چیزو و چندین مثال میزنه از اینجا که اینجاها گفته شده که عیسی خب زجر دیده، کتک خورده، فحش شنیده، ختنه شده یا هزار تا چیز دیگه که خدا همچین مسائلی رو نمیتونه داشته باشه. خدایی که سه روز بمیره، خدایی که کتک بخوره. نه اون دلایل رو من پذیرفتم کامل.